سلام و عرض ادب. امیدوارم که حالتون خوب باشه. کوروش قربانی هستم از آکادمی موتورسواری کوروش و تو این ویدیو میخوام راجع به دنده زنجیر عقب یا به عبارتی خودرو عقب، طبق عقب، حالا بین موتورسوارا و تعمیرکارا هر کدوم به یه اسمی میگن که واژه انگلیسیش هم میشه ریر اسپراکت صحبت کنم و یه سری مطالب رو بهتون بگم که امیدوارم براتون مفید باشه. قبل از اینکه بریم سراغ ویدیو، طبق روال ویدیوهای قبلی بریم ببینیم چه ابزاری نیاز داریم برای اینکه بتونیم این قطعه رو عوض کنیم. طبق معمول این جعبه ابزار جادوییمون رو باز میکنیم. خب این دسته رو نیاز داریم. این واسطه رو نیاز داریم. آلن 5 ستاره‌ای رو از توی این برمی‌داریم. این برای نگه داشتن مهره‌های پیچ‌های دنده زنجیر. آچار 13 رینگی برای باز کردن مهره دنده زنجیر. دسته بوکس و بوکس شماره 24 برای باز کردن مهره چرخ عقب و آلن شماره 10 برای نگه داشتن آلن شفت چرخ عقب. خب قبل شروع کارمون یه سری توضیحات راجع به این دنده زنجیر عقب یا همون ریر اسپراکت بهتون بدم که اصلا برای چی ما داریم اینو عوض میکنیم، اصلا چیه، داستانش چجوریه، به چه شکله، مشخصاتی که داره، خصوصیاتی که داره، به چه صورت هستش. حالا دنده زنجیرهای عقب هر کدوم شماره‌های خاصی دارن که با توجه به اون کمپانی که این موتور رو میسازه، حالا مثلا شرکو میسازه، مثلا دنده زنجیر عقبش ممکنه مثلا الان 44 تایی باشه، ممکنه یه موتور دیگه بسازه 43 42 و اینا تو اندازه‌های مختلف توی بازار وجود داره. ولی دلیل این که ما الان داریم این دنده زنجیر رو عوض می‌کنیم اینه که در طبق قوانینی که FIM توی مسابقات موتورسواری داره اعمال میکنه، مسابقات موتور سریال قهرمانی جهان داره اعمال میکنه، دیگه اجازه نداره موتوری بدون دنده زنجیری که به صورت کامل پر باشه توی مسابقات شرکت کنه. حالا الان توی موتور خود منم که دقت کنین اینجا این حفره ها رو به واسطه به وسیله استیکر اومدن پر کردن که حالا به نوعی میشه گفت برای اینکه حالا به صورت تجاری داره فروش میره این استیکرها رو زدن روش که حالا قیمت خیلی بالایی نداشته باشه. این استیکرها ممکنه که حتی پاره بشه، به مرور زمان کنده میشه یا با کارواش هم حتی ممکنه سوراخ بشه، یا اگر موتور سوار یا مایندرش به صورت اتفاقی در حالتی قرار بگیره که نیاز باشه موتور رو بگیره ممکنه که حتی اینو هم بتونه سوراخ کنه و انگشت رایدر یا مایندر ممکنه که توی این سوراخ‌ها متاسفانه بره و خطرآفرین باشه. به همین دلیل اومدن و این مدل دنده زنجیر رو تهیه کردن کمپانی‌های مختلف و حالا قبل از همه اون کمپانی استری اومد این چرخ دنده زنجیر عقب رو تهیه کرد که بدون هیچ حفره‌ای، هیچ حفره‌ای روش نیست که دست موتور سوار یا مایندر یا هر کسی که در محیطی که موتور حضور داره قرار داره موقعی که میخواد موتور رو کاور کنه یا از موتور میفته، موتور میخواد بیفته روش یا هر اتفاقی بیفته، انگشت نتونه بین این حفره ها نفوذ کنه و خطرآفرین باشه. به همین دلیل ما تصمیم گرفتیم که حالا نحوه تعویض دنده زنجیر عقب رو برای شما به نمایش بذاریم که هم توضیحاتی که در موردش لازم بود رو مثل توضیحاتی که بهتون دادم و ارائه بهتون بدم، همین که اگه به هر دلیلی دنده زنجیر شما توی سواری آسیب دید و خواستین عوض کنین خودتون بتونین این کار انجام بدین و نیاز نباشه که حالا موتورتون جایی ببرین یا وقتتون هدر بشه. کار بسیار ساده ایه که با هم دیگه حالا تو ادامه ویدیو می‌بینیم. یه توضیحی رو من توی این نما به شما بدم که اطلاعاتی که روی این دنده زنجیر قرار داره رو بهتون توضیح بدم. این T44 تعداد دندونه هاییه که این دنده زنجیر داره که 44 تا، چون موتور شرکو
دنده زنجیرش 44 تاییه. و یه مطلبی هم بهتون بگم، حالا من خیلی یاد دیدم که به صورت خودسرانه بدون اطلاع میرن مثلا میگم دنده زنجیر تعدادشو کم میکنن، زیاد میکنن، به واسطه اینکه اگه کم شه قدرت زیاد میشه یا سرعت و اینا شاید برای استفاده معمولی به صورت استفاده روزانه مفید باشه، اما توی موتور سواری تریال اون ضریب دنده ها رو و اون قدرتی که اون کمپانی در نظر گرفته رو به هم میزنه. و حالا واسه خود من این قضیه پیش اومده که خیلی جاها خیلی از موانعی که می‌خوای بری بالا واقعا میمونیم که یه دنده پایین‌تر باید بری یا یه دنده بالاتر. پس سعی کنین تا اونجایی که میشه از همون دنده زنجیری که از همون تعداد دنده زنجیری که اون کمپانی استفاده کرده شما هم استفاده کنید. این تعداد دنده زنجیرها بود. این کد کالا هست که حالا اگه خواستین از وبسایت آکادمی کوروش خریداری کنین میتونین این کد رو داشته باشین، ازش استفاده کنین و حتی روی وبسایت استیری هم با این کد شناخته شده است این محصول. و مورد بعدی این خطیه که اینجا هست. این خط هیچی نیست، اصلا خودتون درگیر این خط نکنید. من فهم کردم این خط دلیل خاصی داره بودنش، ولی بعداً که پرسجو کردم فهمیدم به دلیل این خط برای این لیزرکاری این رو هست و به نوعی این خط تنظیم میکنه این لیزری که روی این دستگاه انجام شده و این خط اصلا هیچ چیز خاصی نیستش. برای شروع کارمون نمیتونیم ما دنده زنجیر رو روی کار بخوایم عوض کنیم. قبلش باید چرخ عقب رو باز کنیم، زنجیر رو ازش جدا کنیم و چرخ کامل بیاد بیرون و بعد بخوایم که دنده زنجیر رو عوض کنیم. پس اول چرخ عقب رو باز میکنیم. یادتون باشه که همیشه اینور مهره است و اینور آچار آلنه. همیشه تو بسیاری از مواقع اول سمت مهره رو باید باز کنیم، فشار به سمت آلن یا سمت سر پیچ نیارین. همیشه اول سمت مهره رو سعی کنین تا اونجایی که میشه باز کنین. در بسیاری از موارد به این صورت هستش. خب یه مطلبی هم اینجا بگم، برای اینکه بخواد اون پیچ بیاد بیرون یه ضربه باید به این سمت بزنین. فقط بذارین مهره سر جاش باشه و بعد بهش ضربه بزنین که یه وقت رزوه هاشو خراب نکنین. خب مهره رو از روی چرخ باز کردیم. برای اینکه حالا چرخ رو کامل در بیاریم به این قسمت دقت کنیم. مهره رو که باز کردیم یه ضربه زدیم که این خودشو آزاد کنه، شفت اصلی چرخ عقب خودشو آزاد کنه و این قطعه‌ای که داریم می‌بینین تنظیم کننده اندازه زنجیره که توی بستن چرخ وقتی که خود دنده زنجیر رو عوض کردیم می‌خوایم چرخ عقب ببندیم بهتون توضیح میدم که این چه جور کار میکنه. ولی وقتی که ضربه میزنین که این شفت چرخ عقب از جای خودش بیاد بیرون، این تا حدودی خودش آزاد میکنه و باعث میشه که چرخ راحت‌تر جابجا بشه همونطور که داریم می‌بینید. و این به چه دلیله؟ به این دلیله که زنجیر اینجا آزاد بشه که ما بتونیم به راحتی وقتی زنجیر آزاد بشه انقدر شل میشه، یعنی باید انقدر شل باشه که به راحتی بتونین زنجیر رو از روی سینی عقب جدا کنین به این صورت که می‌بینین. و حالا میتونین به راحتی شفت رو خارج کنین و چرخ بیرون بیاد. مطلب بعدی که باید حتما مواظب باشین و حالا اگه رعایت کنین بهتره، حالا رعایت هم نکنین بعدا میشه حلش کرد، ولی اگر این کار انجام بدین خیلی بهتره. اونم اینه در زمانی که چرخ عقب رو باز کردین دقت کنین که کسی روی پدال ترمز عقب فشار نیاره و به اصطلاح ترمزگیری انجام نده. چرا؟ چون این لنتایی که دارین میبینین پمپا میاد جلو به هم میچسبه و بعد جدا کردنش یه خورده حالا سخت میشه. کلا حالا تو اون زمان اگر دارین محافظ پد، یه قطعه پلاستیکی که بین دو تا پدای ترمز قرار میگیره که این به هم نزدیک نشن حتی اگه کسی ترمز بگیره. اگه ندارین هم که حالا مراقب باشین که حالا وقتی که دارین کار میکنین کسی نیاد و این شوخی زشت رو شما نکنه. یه مطلب دیگه هم بهتون بگم، اینا همه چیزاییه که حالا شاید خیلیاتون بدونین، شاید یه سریا وسواس داشته باشن مثل من برای محافظت کردن، شاید یه سری هم بگن آقا طوری نمیشه مشکل نداره. ولی وقتی که موتور رو چرخو میخوابونین که باش کار کنین، حالا الان که من بعد چرخو ایستاده باش کار کنم، ولی وقتی چرخو میخوابونین که حالا روی این قسمت کار کنین یا برعکس روی دیسک ترمز بخواین کار کنین، حتما یه چیزی زیرش مثل این پد بندازین که آسیبی حالا خط و خش و آسیب و
فشاری که روش میارین باعث نشه که اون قطعه‌ای که روی زمین قرار میگیره آسیب ببینه. برای باز کردن دنده زنجیر 4 تا پیچ داریم که همونطور که داریم می‌بینید اینا آلنا، حالا هر کدوم مال هر شرکتی میتونه متفاوت باشه، ولی این آلنای به اصطلاح آلنای ستاره‌ای هستش که با آلنای معمولی فرق داره که توی همون جعبه ابزار ما هستش. به این صورت یه مطلبی که توی باز کردن پیچای دنده زنجیر یا حتی پیچای دیسک هستش که باید بدونین اینه که گاهن شما می‌بینین پیچو باز کردین، پیچو شل کردین، ولی هنوز برای باز شدنش نیاز به آچار هستش. دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که در سفت کردن، در هنگام سفت کردن و بستن پیچای دنده زنجیر یا پیچای دیسک ترمز یا جاهایی که حالا به نوعی روش فشار زیادیه و خیلی لازم نیست که همیشه باز بسته بشه، روی پیچا زمانی که میخوان مهره رو ببندن یه سری لاک های مخصوصیه که حالا به اسم لاک تایت هست که با شماره های مختلف و قدرت های مختلف هست به کار برده میشه که به راحتی مهره ها واز نشه و بیفته توی نقاط حساس مثل همین طبق یا مثلا مثل دنده زنجیر یا دیسکا تو قسمت های صف دیسک. همونطور که دارین توی این کادر میبینین، این قرمزیایی که روی این پیچ و توی این مهره قرار داره همون لاکاییه که خدمتتون عرض کردم. من پیچا رو روی دنده زنجیر قرار دادم، مهره هاشم گذاشتم روش. فقط یه مطلبی که باید به خاطر داشته باشیم و تو ویدیو قبلی هم راجعش صحبت کردیم اینه که هر پیچی رو که میذارین مهره‌شو رو میبندین تا انتها صفر نکنین، تا ته در ابتدا، که جای دنده زنجیر ثابت بشه. چرا؟ چون پیچای بعدی ممکنه که سخت جا بره و بد بسته بشه و به اصطلاح دنده زنجیر سنتر وای نسته. اولی رو بذارین، مهره‌شو ببندین تا جایی که یه ذره حالا جای خودش رو پیدا کنه، برین دومی، سومی و چهارمی و آخرسر که همه پیچا رو بستین، بعد میایم و یکی یکی یواش یواش سفترشون میکنیم. مطلب بعدی هم که باید بهتون بگم، توی نحوه تعویض فرمونم اینو گفتم که هر وقت این پیچا رو صفر میکنین باز پیچای بعدی رو هم چک کنین تا حدودی. تو بعضی از پیچا و مهره ها وقتی که شما یه پیچو صفر میکنین پیچای بغلی شل میشه و دوباره نیازه که یه چک بشه. چرا من از این استفاده کردم؟ ما بوکس هم داشتیم، آلنش هم داشتیم، ولی برای چی من این استفاده کردم؟ به این دلیل که توی این مدل پیچ و توی این جایی که قرار داره که باید صفر بشه، اگر یه آلن بلند بگیرم دستم اینجا، وقتی که دارم با این دستم کار میکنم احتمال این که آچار اینور از روی این دنده ها در بره و با توجه به فشاری که داریم میاریم سر پیچا رو خراب کنه خیلی زیاده. از طرفی وقتی پیچای کوچیک اینجاها استفاده میشه، یعنی فشاری متناسب با همون ابزارهایی که براش ساخته شده در نظر گرفته شده براش و نیازی به اون فشارهای آنچنانی با یه آلن تا اینجا یا چه میدونم یه بوکس گنده و اینا نداره. با همین کافیه و اینی که بتونیم من اینو استفاده کنم که بتونم انگشت دستمو به نحوی بگیرم که این 90 درجه روی این باقی بمونه و این به عبارتی از روی این پیچ در نره موقع صفر شدن که بخواد این دنده ها خراب بشه. خب الان خودرو رو بستیم، میریم که روی موتور چرخ رو قرار بدیم. برای جا زدن مجددش دقت کنید که بین پدا فاصله باشه، به هم نچسبیده باشه. اول دیسک رو جا میزنیم و چرخ میره بالا، بعد شفت چرخ عقب رو جا میزنیم. خب مثل دفعه قبلم تا وقتی که زنجیر رو جان انداختین، زنجیر تنظیم کننده زنجیر رو روی جاش قرار ندین. به همون ترتیبی که باز کردیم پیچ و مهره اون ورا این واشه رو فراموش نکنین، قبل این مهره میاد و مهره اون ورا میبندیم. بعد میریم سراغ تنظیم زنجیر. چرخو بستیم روی موتور به همون صورت که دیدین و
مرحله آخر میشه تنظیم زنجیر موتور تریال که حالا کار بسیار راحتیه، بهتون یه توضیح میدم خیلی به صورت ابتدایی که بتونید خودتون هم این کار رو انجام بدید. ببینید ما یه زنجیرکش داریم و یه تنظیم کننده زنجیرکش وظیفش اینه که توی فشارهایی که به موتور میاد وقتی کمک عقب بازی میکنه زنجیر رو بتونه تنظیم نگه داره و توی این ریل حرکت کنه که از روی طبق خارج نشه. ولی این قسمت تنظیم کننده زنجیر هست. به چه صورت؟ ببینین الان به راحتی میتونین اینجا مشاهده کنین که الان اینجا خیلی زنجیر شله به قدری که زنجیر کشمون میچسبه به دو شاخه عقب و زنجیر آویزونه. ولی ببینین اینجا هرچی ما اینو میبریم بالا فاصله بیشتر میشه و زنجیر سفت‌تر میشه. ولی اینم یه حالا تنظیماتی داره، یه اندازه‌ای داره، نه اونقدر باید شل باشه که زنجیرکش بره بچسبه به دو شاخ. نگاه کنین ببینید این هم چسبید به این بالا و این اشتباهه و نباید اونقدر سفت بشه که فاصله این انقدر زیاد بشه به این صورت که وقتی مثلا تا این اگه فاصله بگیره، اگر سوار موتور هستین مثلا با یه وزن 80-90 کیلویی توی دست اندازی که بیفتین کمک بازی کنه دیگه این زنجیرکش بیشتر از این نمیتونه کار کنه و زنجیر رو آسیب میزنه، مثلا زنجیر ممکنه پاره شه و به خودروی جلو هم فشار زیادی میاره زنجیر و اینم از این ور نباید این شکلی تنظیم بشه. ولی حالا بهتون میگم که تا چه حدی باید اینو تنظیم کنین. اول از همه با توجه به وزنتونه و اینکه من حالا با توجه به تجربه‌ای که حالا استفاده کردم و سوار شدم تا حدی میارم بالا. ببینید اینجا میتونید بشمرین چپ هم با راست عین همن، یعنی اگه مثلا اینجا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 تا دنده داره، اونورم 12 تا داره عین همین و باید جفتشون تو یک عدد باشن که چرخ شما در صافترین حالت قرار بگیره و زنجیرم که حالا تنظیم باشه. حالا من اینجا به این صورت 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 من این رو 8 تنظیم کردم. اینجا این فاصله ایجاد شد، نه خیلی زیاد که بره نه خیلی کم که بچسبه به دو شاخ، نه خیلی زیاد که خیلی بخواد حالا فاصله بگیره و همش تحت فشار باشه. ولی روی 8 گذاشتم، اونورم روی 8 گذاشتم و الان که دارم با این تنظیم فشار میارم ببین وقتی ولش میکنم قشنگ اون حالت سفت رو اینجا ایجاد کرد. الان تو این حالت اینجا صاف، اینم تا اینجا اومده به این نچسبیده و همه چی استاندارده. بعد که موتور رو بندازین پایین هم میتونین، یعنی الان چون رو جک وزن چرخ روش نیست بعضی وقتا ممکنه که تنظیم کنین از جک که بیارین پایین وزن موتور که بیاد تو چرخ عقب ممکنه ببینین که زنجیر سفت‌تر از حد مجاز شده، یعنی میبینین خیلی باز اومد پایین چون فشار وزن موتور میفته رو چرخ عقب و این ممکنه ذره بیاد پایین. ولی من احتمال میدم که الان تو این حالت درست بشه. حالا بعد که اندازم پایین باز دوباره چکش میکنیم که خیلی نرفته باشه پایین. اگر انداختین موتور از جک پایین و رو وزن خودش دیدین که باز دوباره این زنجیر کش اومد پایین، بدونین که باید یه دونه اینو شلتر کنین که حالا شاید توی این حالتی که رو جاپایی اندازش درست باشه یه دونه که شلتر کنی شاید یه ذره بره بالاتر، ولی رو وزن طبیعی خود موتور دوباره به حالتی که استاندارد هست در میاد. حالا اون دیگه یه ذره میشه گفت سلیقه‌ایه و میتونین که خودتون متناسب با موتورتون و وزنتون اونو تنظیم کنین. یه نکته دیگه هم که نباید فراموش کنین اینه که این قطعه‌ای که برای تنظیم زنجیر هست میتونه برعکس هم قرار بگیره، پس مراقب باشین که اشتباه اینو نبندین روی چرخ عقب. به چه دلیل؟ به این دلیل که اگر این برعکس بسته بشه این سر به این پایین قرار میگیره و ممکنه تو برخی از موانع و سنگا به ضربه بخوره و این حالا علاوه بر اینکه جاش ممکنه عوض شه که زنجیر شلو سفت شه حتی خود اینم آسیب ببینه و بشکنه. پس اینو دقت کنید که سر هم چپ هم راست این سر تنظیم کننده زنجیر رو به بالا باشه. هرچی هم می‌خوایم سفت کنیم زنجیر رو این میره به سمت پایین تق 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 یکی یکی و زنجیر سفت‌تر میشه. یکی از دلایلی که گفتم اینو برعکس نباید ببندین این بود که ممکنه که اینوری که باشه آسیب ببینه، ولی یه دلیل بسیار مهمترش که این باید به این شکل سرش رو به بالا باشه و اینوری سفت بشه اینه که وقتی شما میخواین چرخ رو سفت کنین توی این حالت که باشه هر چقدر که فشار بیاریم به آلن یا مهره اونور که چرخ سفت شه
به سمت جلو که میخواد بچرخه که صفر شه، این دیگه نمیتونه بره رو درجه های بعدی و همینجا سر جای خودش صفر میشه. ولی اگر این برعکس رو به پایین باشه و اونوری هم همینطور، بالاخره باید با هم دیگه توی یه حالت باشن. اگه این پایینه اونم پایین میبندین اشتباهن، یا مثلا اگه بالا جفتشون بالا، اگه پایین بسته باشین جفتشون پایین باشه، وقتی که چرخو صفر میکنین این بره به سمت جلو، ناخودآگاه این تنظیم کننده زنجیر از این زائده‌ای که روی دو شاخ هست فاصله میگیره و با اینکه در اون لحظه چرخ خیلی صفر میشه، ولی تو ضربات بعدی این دوباره نمیاد بچسبه به این و چرخ دوباره تنظیمش به هم میریزه و زنجیر شل میشه. در آخرم وقتی اینا رو تنظیم کردیم، آلن رو اینجا قرار میدیم و با آچار بوکسمون پیچ چرخ عقب رو سفت میکنیم. اینم سفت میکنیم. در نهایت یه بار به سمت جلو و یه بار به سمت عقب میچرخونیم که هم گیر نباشه، هم صدای غیر متعارف تق تق نشنوین. چون اگر صدای غیر متعارفی بشنوین، صدای مثل تق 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 یا صداهای بلندتری بشنوین، نشونه اینه که حالا یه جایی یه کاری ایراد داشته و اینا خیلی با هم توی یه مسیر نیستن و روی همدیگه قرار نمیگیرن و نمیشینن راحت رو همدیگه. این هم از نحوه تعویض و حالا تا حدودی تنظیم دنده زنجیر عقب که کار بسیار آسونی بود و الان دیگه خودتون هم میتونین انجام بدین. خیلیاتون هم قبلا هم میتونستین انجام بدین. ممنون که به تماشای این ویدیو نشستین. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه و تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.